فراتر از خبرهای متعدد اقتصادی که همگی دلالت بر بالا و بالاتر رفتن خط فقر و بیشتر شدن طبقه نابرخوردار گسترش آن به گروه‌های مختلف اجتماعی دارد، حذف و کوچک و ناتوان شدن طبقه متوسط چه اثر سیاسی و اجتماعی بر آینده ایران خواهد داشت؟ من فرناز غازی‌زاده هستم و به شما در این صفحه آخر هفته خوش آمد می‌گویم. سلام بر شما. علی رضایی نماینده مجلس ایران گفته طبقه ضعیف از بین رفته و طبقه متوسط در حال فروپاشی است. او این حرفا را در انتقاد از سیاست‌های دولت رئیسی و لایحه بودجه پیشنهادی او مطرح کرده. او به نقل از مرکز آمار ایران خط فقر را 12 میلیون تومان اعلام کرده، در حالی که بخش عمده ای از مردم به ویژه کارگران، کارمندان دولت از جمله معلمان در زیر این خط فقر هستند و حقوق و دستمزدشان هرگز حتی به این خط نزدیک هم نمی شود. در هفته های گذشته که بحث بودجه بالا گرفته و با پیشنهاد حذف دلار 4200 تومانی در بودجه سال آینده، از همین حالا قیمت بعضی از اقلام که از قضا همگی از اقلام ضروری و دارو هستند تحت تأثیر قرار گرفته. هر روز خبری از اتوبوس خوابی و مترو خوابی و عدم توانایی مردم در گذران معیشت میشنویم. خبرهای مربوط به کم و کمتر شدن وضع طبقه متوسط و گرانی و بیکاری مدت هاست که خبرهای روزان است. بحث این برنامه مربوط به امروز و دیروز نیست. در این برنامه نگاه ما به فرداست. حذف طبقه متوسط، فقیرتر شدن جامعه به طوری که طبقه متوسط حذف شود و فقرا فراگیرتر شوند، چه اثر سیاسی و اجتماعی بر آینده کشور خواهد داشت و آیا این زیان قابل جبران هست؟ به طور معمول بخش عمده از مخاطبان ما هم در همین طبقه متوسط تعریف میشن و گمان میکنم این بحث برای شما جذاب باشه، به خصوص که سه میهمان صاحب نظر دعوت کردیم. نادر شاملو با ماست، مشاور ارشد پیشین بانک جهانی و پژوهشگر ارشد در شورای آتلانتیک از واشنگتن. حسن منصور، استاد اقتصاد از برنموس. آقای منصور به طور دنباله‌دار مسائل اقتصادی ایران و اثر سیاسی اجتماعی اون رو دنبال می‌کنند. و رسول نفیسی، استاد جامعه شناسی توسعه در دانشگاه اسرائیل که به تازگی بازنشسته هم شدن. خوش آمد میگم به هر سه مهمان برنامه. من اول میخوام تعریفی از شما بگیرم در مورد خط فقر. از شما شروع میکنم آقای منصور، این خط فقری که صحبتش هست چی هست و چقدر واقعا در جامعه ایران قابل تعریفه؟ چون ما همواره میشنویم که شمار افرادی که زیر این خط فقر هستند خیلی زیاد و زیادتر میشه. باز سلام خانم غزه‌زاده عزیز، سلام خدمت همکاران گرامی و شنوندگان و بینندگان برنامه. از کنم خط فقر بدون وارد شدن در تعاریف اکادمیک خیلی مفهوم ساده ایه، یعنی مقداری از درآمد که بتواند مایحتاج طبیعی تعریف شده یک انسان رو تامین کنه. اونتا دو فقره رو با دستم جدا کرد. یک خط فقر فیزیکی تعریف می شود، اونجایی که طرف نیاز به خوردن حداقلی داره برای زنده موندن، این رو میگیم خط مطلق. اون یکی یک مقوله اقتصادی و اجتماعی است، یعنی برخورداری از حد استاندارد زندگی که برای کرامت انسان اون طبقه و گروه تعریف شده است. در نتیجه در ایران وقتی از چنین خطی صحبت میکنیم، منظور این است که اگر یکی در مثلا در شهری مثل تهران با شهرستان ها فاصله کم داره، حدود 10 میلیون تومان در ماه برای خانوار 3.5 نفره درآمد داشته باشه، میتونه این حد رو تامین کنه. کمتر از اون باید از ضرورت‌های اولیه بزنه. و آیا این ارتباطی به طبقه متوسط یا طبقه ضعیف داره، یا آیا اصلا در تعریف طبقه متوسط این خط فقر معنایی داره؟ ملاحظه بفرمایید، طبقه متوسط که بفرمایید یه مقوله است چند جانبه. من به جنبه مالی و اقتصادیش اشاره بکنم. بله، در همین بودجه‌ای که در دست اجراست، دولت آقای روحانی 60 میلیون نفر از 84 میلیون جمعیت ایران رو نیازمند کمک معیشتی تعریف کرده. آقای رئیسی، آقای عزم میخوام، آقای روحانی در همین بودجه که الان اجرا میشه، یعنی در همین امسال میفرمایید؟ بله بله متوجه. بودجه که الان در دست اجراست. بله بله.
در اونجاش 8 میلیون نفر نیازمند کمک معیشتی تعریف شدن، یعنی اینها خودشون نمیتونن معیشت خودشون رو تامین کنن و درآمدشون. آمارهای دیگه هم نشون میده، همه مؤید این قضیه، که حقوق دریافتی فقط میتواند حدود 1/3 از ضرورت های سفره متوسط یک خانواده رو تامین کنه. متوجه. بحث رو روی طبقه متوسط ادامه بدیم. آیا تعریف مشخصی داره طبقه متوسط؟ من از آقای نفیسی میپرسم به عنوان یک جامعه شناس، آیا شما طبقه متوسط رو تعریف مشخصی براش دارید؟ بله، به طور سنتی طبقه متوسط رو بر اساس میزان درآمدش مثلا در جامعه شناسی آمریکا حساب میکنن و یک حدی رو میگن که تا این حد مثلا طبقه متوسطه، از اون به بالا طبقه متوسط بالاست، از اون به پایین تر مثلا طبقه متوسط پایینه، طبقه متوسط 3 قسمت تقسیم میکنن و در جامعه شناسی اروپا فرق میکنه. مثلا جامعه شناس بزرگ معاصر فرانسوی پیر بوردیو طبقه متوسط رو بر اساس سلایق و نوع زندگی و به خصوص گذران اوقات فراغت تعریف میکنه. بنابراین شما میتونی در یک سطح بالایی از زندگی باشی ولی نوع مثلا نگرش طبقه پایین باشه و برعکس. بنابراین اون نوع زندگی رو در اروپا به خصوص در جامعه شناسی پیر بوردیو ما میبینیم که نوع زندگی تعیین کننده طبقه متوسطه. آیا این الگو در ایران هم قابل در واقع تعمیم هست؟ در ایران هم بر همین اساسه؟ دقیقا در ایران اتفاقا ما باید به یک تقسیم بندی خیلی جدی بین طبقه متوسط سنتی و طبقه متوسط مدرن قائل باشیم. طبقه متوسط سنتی که از قدیم بوده در بازار طبقه متوسط سنتی بوده و اتفاقا از حامیان بزرگ روحانیت بوده، در انقلاب اسلامی شرکت داشته و خیلی خیلی مؤثر بوده و تجار بازار کمک کردن. ولی طبقه متجدد یا طبقه متوسط نوین، اینها بیشتر از دل ارتش، از دل بوروکراسی دولتی و نهایتا در دل دانشگاه ها بیرون اومدن و اینها کارهای فنی و تخصصی حرفه‌ای دارن در جهت های مثلا مهندسی و پزشکی و غرزاله و اینها خودشون هم قائل هستن که مدرن هستن، یعنی مدرن بودن رو و متجدد بودن رو جزو سلیقه زندگی شخصی خودشون میدونن. برعکس طبقه متوسط سنتی که هیچ علاقه به این امور نداره و اصولا در بازارها و در مساجد و در هیئت‌ها و غیره بروز پیدا میکنه. متوجه. کاملا دو تعریف موازی از جامعه متوسط داریم که یکیش آقای نفیسی ارائه کردن، یکیش آقای منصور که یکیش بحث اقتصادی هست، دیگری به زاویه‌های اجتماعی فرهنگی میپردازه. ولی خانم شاملو، شما به واسطه شغلتون سالها وضعیت اقتصادی اجتماعی خیلی از کشورها رو مد نظر داشتید. آیا ما همواره شنیدیم وضع ایران ظرف سالهای گذشته، دست کم 10-12 سال گذشته، همواره در مورد خبرهای اقتصادی یک تصویر خیلی تیروتاری میبینیم از ایران؟ آیا فکر میکنید وضعیت طبقه متوسط در ایران فراتر از بقیه کشورهای مشابه خودش در حال آسیب دیدن و کمتر شدن هست، یا یک روندی هست که در بقیه جاها هم در کشورهای مشابه هم شما همین رو دیدید؟ اول از هر چیزی سلام عرض میکنم به شما خانم قاضی‌زاده و دوستان دیگری که در اینجا هستن. من میخواستم اگه بشه یک قدم عقب برم و یک کمی در مورد این صحبت بکنم که حتی چند تا تعریف دیگری هم در مورد سطح متوسط هست که خب در سطح جهانی رو اون صحبت میشه. مثلا در حالا مثلا از لحاظ مثلا
اقتصادی میگن که مثلا اگه یک شخصی از 10 دلار به بالا در روز بتونه درآمد داشته باشه، این تو سطح متوسط است، که البته میگم این نمیشه خیلی همین مربوطش کرد به خیلی از مهم اینه که کجا زندگی میکنه با اون 10 دلار در واقع، همین کجا زندگی میکنه. ولی در اصل در خصوص یک شخصی رو که سطح متوسط هست، اون شخصی رو میگن که مثلا دغدغه این خیلی زیادی نداشته باشه که مثلا معیشتش نیاد، یا اینکه مثلا اگه یه وقتی یه شوک اقتصادی بشه مثلا توی خیابون مجبور شه بخوابه. اینا این خلاصه یک تعریف های دیگه هست. باید اینم عرض کنم که این اصلا بررسی و تحقیق در مورد سطح متوسط یه چیز خیلی جدیدی هست. البته چرا مثلا تئوری‌های مختلفی وجود داشته، ولی قبلا از لحاظ توسعه ما بیشتر دغدغه‌مون این بود که مردم از فقر بکشیم بالا تا اینکه مثلا روی سطح متوسط صحبت بکنیم و روی سطح متوسط بیشتر متمرکز باشیم. برگردم به پرسشی که شما کردین، بله به نظر میرسه که در ایران با وجود میگم این مشکلاتی که هم از لحاظ خب رشد اقتصادی و هم از لحاظ میدونین ازدیاد جمعیت و هم از لحاظ تحریم ها و بقیه چیزهایی که خودمون همه میدونیم چه اشکالاتی هست، بله این سطح متوسط تا بیشتر و بیشتر تحت فشار هست و بیشتر و بیشتر داره در میگم داره وارد سطحی میشه که شاید آدم بتونه اونا رو جزء فقر حساب بکنه. دلیلی که اینو میگم که برای اینکه توی ایران اونطور که به نظر من میرسه اینه که ما دهک‌های مختلفی داریم و دهک‌های فکر کنم اول تا چهارم رو جز فقرا حساب می‌کنیم، جز سطح‌های خیلی پایین دهک‌های پایین حساب می‌کنیم، دهک پنجم ششم هفتم رو می‌گیم سطح متوسط و این دهک‌ها دارن فعلا از لحاظ دهک درآمدی اینا دارن بیشتر و بیشتر فشار روشون میاد و متاسفانه سیاست‌هایی هم که در پیش گرفتن بیشتر به خاطر این نیستش که این سطح رو بتونن این جمعیت رو بزرگتر بکنن و رشد بدن، بیشتر به این هستش که سطح‌های دیگر رو میدونین بیشتر به اونا برسن. و متاسفانه حالا میتونیم برگردیم در این مورد حتما. که این نکته نظر که فرمودید که این به نظر میاد که منظور شما این هست که این عمدی هست، این کم کردن طبقه متوسط، این دقیقا اون نقطه مهمی هست که ما تو این بحث میخوایم داشته باشیم. ممکنه نظرتون رو بدونم که چرا فکر میکنید که این عمدی داره اتفاق میفته؟ خب تا یه حدی میدونین اون سطح متوسط همونطور که مهمان قبلیتون گفتن، وقتی که سطح اشخاص به سطح متوسط میان ارزش هاشون تغییر میکنه، بیشتر ارزش های میدونین لیبرال دارن، ارزش های دیگه دارن که توقعات دیگه دارن از حاکمیت، توقع بیشتر دلشون میخواد آزادی های بیشتری داشته باشن. و خب این فکر کنم با اون طرز فکر یا این که اون تئوری یا ایدئولوژی که شاید حاکمیت ایران در نظر داره خیلی مربوط نیست و بیشتر دلشون میخواد که میدونیم بیشتر یا اون اشخاصی که بهشون خیلی مرتبط هستن که خب سطح مثلا بیشتر و بیشتر دارن ثروتمند میشن، یا اینکه اون اشخاصی که خیلی فقیرتر هستن و مجبورن و بیشتر میدونیم توسل باید بکنن به سیستم رو بیشتر به اونا برسن. متوجهم. جا منظور نظر شما راجع به این چیه؟ آیا شما هم فکر میکنید که این تعمدی هست که طبقه متوسط رو نحیفتر ببینه؟ اجازه بدید به جای فکر کردن خودم به ارقام رجوع کنم. ببینید بودجه‌ای که در دست تدوین تورم 45% رو اذعان کرده و تورم 50% در درون بودجه مستتر و مزموره، یعنی فرض بر اینه که به ارقام وارد اونا نمیشم، میشود نشون داد فرض بودجه نویس تورم 50% در ازای این تورم حقوق کارمندان، حقوق بگیران، کارکنان تا
10% افزایش پیدا خواهد کرد. یعنی به طور رسمی اینا 40% از قدرت خرید خودشون رو از دست خواهند داد. به دو رقم دیگر اضافه بکنم، ببینید دولت یکی از بارهای سنگین هزینه هاش پرداخت حقوق کارکنانه، چون حدود 4 میلیون اندی حقوق بگیر داره، حدود 4.5 میلیون، قریب 5 میلیون هم بازنشسته داره. این 9 میلیون نفر، شما اگر مجموعه اون پولی که در اون کاسه در نظر گرفته شده برای پرداخت اینها تقسیم کنید به صورت سرانه، برای هر کدام از اینها 30 میلیون تومان در سال میرسه که بسیار بسیار پایینتر از خط فقر ماهانه حدود 2.5 میلیون میشه. در حالی که در همین بودجه برای درآمد مبلغین مذهبی به طور متوسط، اگر بودجه که به اونها اختصاص داده شده تقسیم کنید به صورت سرانه، برای هر کدوم 80 میلیون تومان میرسه. این نشون میده که نگرش دستگاه چگونه است، و البته پشت این دلایل سیستمی موضوع رو باید بشود توضیح داد که چرا چنینه. در نتیجه حقوق بگیری که حدود 10 میلیون نفر با خانوادهشون میشن حدود 35 40 میلیون نفر، اینها زیر خط فقر تعریف شدند که باید بمونند. در مقابل اونها از کنم مداحان و مبلغان مذهبی هر کدام 80 میلیون به طور متوسط از این بودجه سهم میبرن. آقای نفیسی، سابقا جمهوری اسلامی میگفت که من قدرتم روی مستضعفانه. البته بگذاریم از این که بعد از اتفاقات آبان 88 آقای خامنه ای اصلا تعریف مستضعف رو هم تغییر داد. اما اونچه که الان میبینیم، آیا این تغییر عمده‌ای هست در نگرشی که جمهوری اسلامی در طول این سالها داشته، یا اصلا این فرضیه که این تعمدی هست رو شما قبول دارید، یا فکر میکنید به دلیل ناکارآمدی، به دلیل عدم توانایی در اداره کشور هست که این اتفاقات افتاده و حالا اینها به هر حال باید با این قضیه کنار بیان؟ اجازه بدید من نقل قول بکنم از حجت الاسلام فاضل میبودی، که اخیراً یک صحبت بسیار جالبی کرد که در انتقاد از آیت الله خمینی، و ایشون گفت که آیت الله خمینی فکر کرد که روحانیون پاسدارین انقلاب خواهند بود، ولی اینها نمیتونستن باشن چون از فقر اومده بودن، چون از خونه های فقیر اومده بودن، و اینها اصولا جامعه رو فقیر میخواستن و یه نوع سوسیالیسم فقر و این نوع تقسیم فقر در نظر اینا بود و اون در جامعه ایران پیاده شد. بنابراین این تعبیر بسیار اساسی جامعه شناسی فلسفی از اون چیزی است که در جامعه ما اتفاق افتاده، به خاطر اینکه این سردمداران فعلی همشون از خانواده بسیار فقیر اومده. آقای خامنه‌ای در خاطراتش میگه که من چون پول نداشتم عینک بخرم، در کلاس هشتم مدرسه رو ترک کردم. بنابراین از این فقری که اینها اومدن بهتر از این را هم تصور نمی کنن برای مردم، کما این که نقل قول های بسیار زیاد دیگه هم هست که مثلا آقای اژه‌ای میگه که اگر که توسعه میخواستیم که دوره شاه هم بود، یا آقای ولایتی میگه که مردم ایران باید حوثی ها رو سرمشق خودشون قرار بدن که یه لنگ میبندن و میرن میجنگن. بنابراین اینا اون ویژنی که دارن، اون نظری که اون آینده‌ای که برای ایران می‌بینن، اصولا آینده فقر. این مشکل کار در اینجاست. و آیا این آینده فقر به نفع حکومت ایران هست، با توجه به اینکه می‌بینیم ظرف سال‌های اخیر متعدد جنبش‌هایی را می‌افته، شورش‌های خیابانی هست، اعتراضات بیشتر با پایه معیشتی هست، آیا این به نفع حکومت هست که بره به این سمت؟ بله، به این معنا که اساس این حکومت بر یک سری گروه هایی است که طرفدار اینا هستن، و این گروه ها در مساجد و در بازارها و در جاهای دیگه خودشون نشون میدن، و یک بوروکراسی که از دل همین رژیم ایجاد شده به مور بشمید بوروکراسی رانتی، و این بوروکراسی رانتی دقیقا وابسته است به دولت و هیچ احتیاجی و هیچ خواستی برای تغییر نداره. ولی اون طرف قضیه اون طبقه متوسطی است که عرض کردم،
یعنی طبقه متوسط مدرن ایرانه که خودش رو همسنگ اروپایی ها میبینه، همسنگ آمریکایی ها میبینه و اینها خواستای اجتماعی سیاسی لیبرال دارن. و توجه بفرمایید، دولت ایران عملا تشویق میکنه اینها رو که مهاجرت بکنن از ایران به خاطر اینکه از شهر اینها راحت بشه. ویژنی که اینا دارن، نظری که اینا درباره آینده دارن همون است که در هیئت مؤتلفه بود که اینها میگفتن که ما نفت داریم میفروشیم، چیز از خارج میخریم. این تنها که اتاق بازرگان ایران هم در خدمت اینها بود دیگه، این تنها ویژنی هست که اینا از آینده دارن. بله، این حذف طبقه متوسط به لحاظ اثرگذاری سیاسی به نظر میرسه که نقطه عطفش در 88 بود و اون اتفاقاتی که بعد از 88 دیدیم و بخش عمده ای از اون طبقه ای که با دغدغه های سیاسی وارد گود شده بودند رو حکومت باشون برخورد جدی، حالا زندان و سایر اتفاقاتی که هممون شاهد بودیم افتاد. اما واقعا چقدر طبقه متوسط خانم شاملو در طول سالهای گذشته، در به خصوص این 10-12 سال گذشته اثرگذار بوده بعد از اون برخورد سنگین 88؟ خیلی متشکرم. اجازه میدین من یک چند تا نکته اضافه کنم به فرمایشات جناب منصور، چون به نظر من این چیزی که من میخوام اضافه کنم خیلی مربوط میشه به صحبتهایی که ایشون کردن. شما فرموده بودین که خانم قاضی، شما سوال کرده بودین که آیا این از روی عمد هستش که دولت حالا میخوان یه جوری این قشر متوسط رو فشار بدن یا نه. من فقط داشتم نگاه میکردم به منبع درآمدی که قراره تو این بودجه سال، همین بودجه پیشنهادی بره و 61% از اضافه درآمد از طریق مالیات قراره بیاد. و وقتی شما نگاه کنین ببینید چه کسایی رو مالیات میذارن، خیلی جالبه، چون مثلا اینجا اشخاص حقوقی که خب مثلا بیشتر بیزنس های معمولی هستن، بیزنس های خیلی بزرگی که دولتی هستن نیستن، اشخاص حقوقی باید 126% اضافه داره میشه، یعنی شرکت های کوچک مثلا متوسط. یا مثلا اینکام، یعنی در مالیات بر درآمد داره 55% میره بالا. ولیو ادید تکس، حالا من به فارسیش نمیدونم دقیقاً چی میشه مالیات بر ارزش افزوده. بله. و حالا جالب اینجاست که وقتی که شما نگاه کنید میبینین که اشخاصی که یعنی مالیات بر ثروت داره میره پایین، مالیات بر ثروت دست چه کسایی هست الان؟ ثروت دست کسایی هستش که خیلی مربوط میشن یا ارتباط دارن با سیستم و رژیم و اینا، داره از لحاظ چیزی 20% داره میره پایین. یعنی تا حد خیلی زیادی شما دارین، میگم به سطح متوسط رو دارین ازش مالیات بیشتر میکشین که حالا یه مقدارش میره به سطح فقیرتر و از این طرف دیگه داره سطح ثروتمندتر داره استفاده میکنه. حالا چیز جالبی که من خیلی میگم تعجب کردم این بود که هر وقتی که یک دولتی کسری بودجه میاره، همیشه میره سراغ کسایی که پول زیاد دارن و میتونن پول، یعنی میتونن مالیات بدن، در صورتی که اینجا درست برعکسه. مثل اینکه رژیم ایران نمیخواد به دنبال این اشخاصی بره که پولدار شدن. فکر کنم دلیلش این نباشه که به هر حال اونها خودشون بخشی از سپاه و دولت و اینها در واقع حکومت هستن، از این جیب نمیتونه در بیاره بذاره تو اون جیب. نه، من یه مقاله خیلی جالبی رو دیدم توی روزنامه فوربس که نوشته بود که در این مدت کووید و پندمیک و اینا در ایران 21% اضافه شده به میلیونرهایی که در ایران بودن، در صورتی که در دهاد میانگین جهانی فقط 6% بیشتر میلیونر مردم میلیونر شدن. یعنی ما در حدود 4 برابر بیشتر میلیونر داشتیم در ایران، میلیونر مردم میلیونر شدن در ایران تا مثلا حتی در سطح جهانی، حتی در سطح آمریکا اینا که خب خیلی میگم باعث تعجب. دلیلش هستش. چی میتونه باشه خانم شاملو؟ چون خیلی ها راجع به این حرف میزنن که به هر حال به نظر میرسه ایران بهشت کسانی هست که میتونن کارهایی بکنن که بدون اینکه مالیات بدن، بدون اینکه مثلا نظارت هایی روشون باشه، درآمدهای خیلی استثنایی و بالایی کسب بکنن.
خب بله دیگه میدونین وقتی که شما مثلا بعضی وقت انحصار دارین روی یک کالایی یا اینکه یک روی یک بخشی از اقتصاد میتونین خیلی راحت حتی با مارجین های خیلی کوچیک میتونین خیلی زود چیز بشین، ثروتمند بشین. و خب از این لحاظ میگم خیلی تعجب آوره که اون جایی که اون کسایی که میتونن مالیات بیشتر بدن رو دولت نرفته از اینا مالیات بگیره و بیشتر رفته به سراغ سطح متوسط. و خب اینجا خب همون چیزی که گفتیم از روی عمد آیا دارن کاری میکنن، به نظر من یا از روی عمده یا اینکه اصلا دیدگاهشون فرق داره. حالا من نمیدونم تا چه حدی تونستم خیلی خیلی نکات مهمی رو اشاره کردید، ولی من بیشتر سوالم این هستش که اساسا این طبقه متوسط که ما الان به هر حال در این برنامه به نظر میاد که همه خیلی نگران حذف این طبقه متوسط هستیم، چقدر تا الان تاثیرگذار بوده در اجتماع ایران که اگر الان حذف بشه آیا چه اتفاقی قرار هست که بیفته؟ بله، من به نظر من که خیلی تاثیرگذار بوده. ببینید همین تمام جریان اومدن آقای روحانی سر کار، خب این خودش خیلی خیلی مهم بود. این بخش متوسط جامعه بودن که می‌خواستن برجام اتفاق بیفته، می‌خواستن چه می‌دونم تو رو خیلی از سیاست‌ها اینا تاثیر گذاشتن. و خب به خاطر همین هم بودش که فکر کنم تا حد خیلی زیادی در این چند هم از لحاظ انتخابات مجلس و هم از انتخابات رئیس جمهور سعی کردن که تا اونجایی که میشه این سطح متوسط رو کنار بذارن. درسته. از لحاظ اینکه یه کسایی رو بیارن به عنوان کاندیدا که اون سطح متوسط ازشون شاید پیروی نتونه بکنه، و همونطور که دیدیم چقدر از لحاظ تعداد کسایی که اومدن و رأی دادن چقدر متوجهم. درسته. آقای منصور نظر شما راجع به این چیه؟ آیا این طبقه متوسط که الان اینقدر نگرانی هست در مورد کم قدرت شدن و از بین رفتنش، اونقدر اثرگذار بوده در تاریخ دست کم 20 ساله اخیر ایران که فکر کنیم که از بین رفتنش میتونه تاثیر خیلی بدی داشته باشه؟ بله، از کنم با توضیحات جالب توجه که خانم شاملو ارائه کردند، من لازم میدونم به یک نکته بنیادی اشاره بکنم به نقش طبقه متوسط در درون سیستم. یعنی نقش سیستمی طبقه متوسط چیست؟ ببینید تمام آثار بزرگ کلاسیک از آدم اسمیت گرفته تا مارکس و بعد دیگران از جامعه سرمایه‌داری به صورت یک مدل دو طبقه‌ای مدل ساختند، و این به این معنا نبود که طبقات میانی رو حذف کردن، بلکه خواستن رابطه تعارض آمیز دو طبقه بنیادی جامعه رو نشون بدن. در حالی که شما در همون جلد سوم کپیتال میبینید که مارکس چقدر متوجه وجود طبقه متوسط هست. پس از این قضیه بگذرم بیام اینجا. ببینید نظریه پرداز بزرگ اتریش جوزف شومپیتر این جمله رو میگه، میگه که سرمایه‌داری بدون حفاظت لایه‌های غیر سرمایه‌دار بی‌یاور است. بورژوازی به یک محافظ نیاز دارد. یعنی گرایش طبیعی نظام، اول این رو لازم توضیح بدم برای اینکه در ایران کلی آشفتگی فکری پدید اومده به ویژه از طرف چپ که نظام موجود نظام سرمایه‌داری است، نولیبراله و از این حرفا. مطابق تمام معیارهای علمی نظامی که در ایران وجود داره یک حالت سرمایه‌داری بدوی دوران انباشت رو داره که بسیار مهاجمه. ولی در این گرایش که از رقابت به سوی انحصار سیر میکنه به صورت تهاجمی عمل میکنه. در نتیجه ما در ایران تسلط بنگاه‌های بزرگ متکی به نظام رو داریم که اینا عرصه رو برای بخش خصوصی تنگ میکنند و سرمایه گذاران خصوصی رو از میدان بیرون میدونند. در همین زمینه باز اجازه میخوام نقل قولی بکنم از جوزف شومپیتر. او میگوید اگر شرکت‌های غول‌آسا همه با چنان کمالی اداره شوند که مورد تحسین فرشتگان آسمان قرار گیرند، باز آثار سیاسی تمرکز همان می شود که هست، یعنی فساد و سرکوب. در نتیجه شما این قضیه رو می بینید.
در ایران به سرعت و با تهاجم زیاد. اولا این بخش پولدار، قدرتدار با مصادره به سرمایه های بزرگ نظام پیشی مسلط شد. بعد از اون با انحصارات که زیر نظر زیر حمایت پلیسی امنیتی نظام قرار داره، تمام عرصه ها رو برای طبقات متوسط تنگ کرد. در نتیجه کارفرمای کوچک و بنگاهدار کوچک عملا حذف شدن. شما امروز وضعیت ایران تجسم کنید، انگار همه ما در یک انبار آبنباری هستیم و در اونجا سطح آب مدام بالا میاد، از ناف گذشته به سینه رسیده به گلوگاه و بالا میره. با هر بالا رفتن این تورم 50% کسانی دارن حذف میشن. یعنی هر روزی که صحبت میکنیم تعدادی از طبقات متوسط سقوط میکنن به طبقات زیر متوسط، در نتیجه خونهشون عوض میکنن، میرن خونه بیرون شهر میگیرن، بعدم پناه میبرن به جاهای دیگه پشت وانخابی. در نتیجه این منظره بسیار سیالی است. نتیجه‌ای که میخوام بگیرم، ببینید، تضعیف طبقه متوسط نظام رو بسیار شکننده تر میکنه، چون اون طبقه بالای بسیار بسیار دارا رو از حمایت لایه های میانی که اینا وچه اشتراک معینی با اینا دارن، در نتیجه از اصل مالکیت، از اصل قرارداد، از اصل بازار دفاع میکنن، در نتیجه قاعده نظام رو گسترش میدن، این رو از بین میبره. در نتیجه اون طبقه بالای 1-2% رو در برابر جمعیت بسیار بزرگ فقرا قرار میده، بیان که از نظر فرهنگی حفاظتی از او بتواند انجام بده. این خیلی توصیف جالبی کردید، ولی این نکته برای من اینجا مهم و جالب هست که بفهمیم آیا اساسا فقر به تجدد ربط داره یا نه. جناب نفیسی، شما تعریفی که به ما دادید از طبقه متوسط، طبقه متوسط کسی هست که به باورهای لیبرال اعتقاد داره در جامعه ایران، به تجدد اعتقاد داره، چیزی که ما پدیده‌ای که ظرف سالهای اخیر خیلی باهاش مواجه هستیم، کسانی هست، دانشگاهیانی هست که کمبودهای مالی جدی دارن، پزشکانی که حتی همین اواخر گفتند که ما مشکل مالی داریم، معلمان، طبقاتی که به هر حال طبقاتی هستن که لحاظ فرهنگی جزو طبقه متجدد میتونن محسوب بشن اما به لحاظ مالی در اونجا قرار ندارن. چطور رابطه‌ای برقرار میشه بین این دو؟ تا اونجا که من میتونم بفهمم این است که در اثر فقر، خب امکانات تفکر لیبرال هم از بین میره. یعنی شما باید اگر برای خانوادت تأمین غذا و جا بکنی، اگر باید هر روز در مبارزه دائم در صفهای مختلف باشی، احتمال این که بتونی فکر تحول و تجدد و اینها هم بکنی خب بسیار کمتر میشه و از اون طرف تبدیل میشه جامعه به یک جامعه بسیار فرگمنتد، تیکه تیکه شده که در بالا یک اقشاری هستن که از پایین هیچ خبری ندارن. این از زمان ارسطو این بحث مطرح بوده که طبقه متوسط فایدهش این است که جلو انقلاب میگیره، جلو برخورد میگیره، چون فاصله بین این دوتا رو حفظ میکنه و باز میشه که هر کسی در جای خودش قرار بگیره. این حرف ارسطوه. بنابراین با از بین رفتن این طبقه، جامعه بیشتر و بیشتر میره به طرف نظامیگری. و اون که فرمودید فقر، بله، فقر در اینجا میاد به کمک خاموشی مردم. و اگر که شما بگید که خب در فقدان طبقه متوسط جامعه برای متخصصین، برای متفکرین، برای فلان چه کاری خواهد کرد، ما بیشتر وابسته میشیم به کشوری مثل چین یا روسیه یا اوکراین. جناب نفیسی، ولی چقدر در واقع این اتفاق در چه فاصله زمانی میفته؟ ما همین الان در جامعه‌ای هستیم که جامعه به لحاظ مالی فقیر هست، بخش عمده ایش، ولی به لحاظ فرهنگی بخش عمده این همین فقرا یا حالا کسانی که دارن میرن به سطح فقرا، کسانی هستن که تحصیل کرده هستن، باور دارن به اون ارزش‌های متجدد و لیبرال. این فاصله زمانی که اینها به اون نقطه میرسن که دیگه این ارزش‌ها براشون مهم نیست، فقط دنبال نون هستن، چقدر هست؟ میخوام بدونم ما چقدر زمان داریم برای تصحیح موضوع. ما کم و بیش در همون لحظه هستیم. یعنی
یک تئوری بود اون وقتا که من دانشگاه میرفتم که میگفتن که انقلاب خواسته های ارضا نشده، یعنی ما وقتی که طبقه متوسطی رو تحصیلات بهش میدیم، امکانات بهش میدیم و به این یک آرزو و یک ایدئال و یک آینده روشن رو قول میدیم و بعد نمیتونیم اینو بهش بدیم، این میرسه به مرحله انقلاب و خشونت اینا. منتها دولت ایران به طور خیلی تخصصی سرکوب میکنه مردم رو هر دفعه و این خواست انقلابی و شورشی رو از بین میبره و معتقدم است که در آینده هم همجور خواهد کرد، یعنی مهم نیست هر زمانی که مردم بریزن بیرون اینا. این وضعیتی که الان حاکمه اینه، یعنی همون که میفرمایید در همین الان ما به اونجا رسیدیم، ولی در این حال جامعه با فرهنگ ایران به آموزش پرورش بسیار اهمیت میده. جامعه با فرهنگ ایران الان بهترین شطرنج بازار، ریاضیدانا اینا رو تولید میکنه، بنابراین این رو هم باید در نظر داشت. فقط اقتصادی نیست، همونجور که عرض کردم مسئله فرهنگ و مسئله اون نوعی که ما درباره خودمون تصور داریم از جهان، اینا بسیار بسیار مهمه. مردم ایران خودشون مردم متمدن و با فرهنگی میدونن و دنبال آموزش و پرورش و تخصص و غیرزالک هم به همین دلیل میرن، بنابراین رابطه تنگاتنگ اونجور بین فرق و جدا شدن از ایدالهای آموزش و پرورش و تجدد اینها به نظرم خیلی زیاد نباشه. کشورهایی که مثل ایران در سالهای طولانی درگیر همون مسائلی هستن که شما خودتونم بهشون اشاره کردید، ایران 8 سال جنگ داشته، بعد از اونم یه فاصله کوتاهی در صلح بوده، بعدش وارد مقطعی شده که خود آقایون اسمش رو گذاشتن جنگ اقتصادی، در شرایطی که ایران هیچ وضعیت نرمالی نداشته ظرف سالهای گذشته، چقدر طول میکشه که یک کشور اگر برسه به وضع نرمال بتونه خودش رو دست و پاشو جمع کنه و برگرده به شرایط عادی؟ آیا اساسا دیگه ممکن هست اگر که با همین روند طبقه متوسط حذف بشه، مشکلات اقتصادی ادامه دار باشه، آیا قابل ترمیم هست؟ خانم شاملو. بله، میخواستم یک ببخشید من همش بیشتر در مورد صحبتایی که دوستان میکنن. بله خوب هست، همه از همه خواهش میکنم همین کارو بکنن. خیلی ببخشید اگه برنامه‌تون به هم میزنم اینجا. من میخواستم فقط اضافه کنم که خب میتونین در سطح جهانی نظرسنجی‌های خیلی زیادی اتفاق میفته، مثل World Value Survey، Pew Research و اینجور چیزا، و خیلی جالبه که اختلاف بین سطح متوسط و سطح فقیر در مثلا در مورد آزادی بیان، آزادی مذهب، آزادی مثلا خشونت و فقرزدایی چقدر مثلا اختلاف هست بین این دو تا سطح. و اونطور که از توی این نظرسنجی ها در میاد این که تقریبا 20% اختلاف تغییر، یعنی 20% تغییر، چی میگن، تغییر آماری آدم میتونه 20-25% تغییر آماری میتونه پیدا بکنه، یعنی واقعا اون سطح متوسط خیلی میتونه اضافه، مثلا سطح متوسط بیشتر براش آزادی بیان مهمه تا مثلا سطح پایین که فقر زدایی براش مهمه، مثلا اینجور چیزا خیلی تغییر میکنه در سیاست گذاری. شما فرمودین، ببخشین اگه اجازه بدین سوالتون رو دو مرتبه. حتما. من بحثم این بود که چقدر طول میکشه یک کشوری که دچار یک همچین وضعیتی هست و طور دنباله دار دچار چنین وضعیتی هست و طبقه متوسط همینطور سال به سال ضعیف‌تر و رو به حذف هست، چقدر طول میکشه که اگه به شرایط نرمال برگرده بتونه خودش رو برگردونه به حالت عادی؟ آیا اساسا ممکن هست یا یک اتفاق در واقع یک خطراتی هست که قابل جبران دیگه نیست بعد از این؟ نه، من فکر کنم همونطور که دوستان فرمودن، من به نظر من مردم ایران اگرم تازه فقیر از لحاظ چیزی فقیرتر بشن، ولی از لحاظ فرهنگی هنوز خیلی غنی هستن و اون خب خیلی یه چیزی هستش که فکر کنم قرنها نمیشه از بین برد. ولی اگر بخوایم در مورد اقتصادی صحبت کنیم، من راستش یه زمانی روی ویتنام کار میکردم، روی ویتنام موقعی بودش که هنوز این تحریم‌های آمریکا روش بود در 1992 93 اینا، و واقعا یک فقری رو من اونجا
دیدم که حتی میگم در بدترین جاهای دنیا و حتی تو خود ایران من هیچ وقت یه همچین فقری رو ندیدم. و 1993 سالی بودش که تقریبا عادی سازی شد نسبت به یعنی روابطشون با آمریکا، و میگم 15 سال بعد در 2000 و مثلا 2007-2008 همه از در مورد ویتنام در مورد از این صحبت میکردن که it's an emerging Asian tiger، حالا نمیدونم به فارسی چی میشه، ولی ببر آسیایی در حال یعنی در صرف 15 سال اینا تونستن خیلی ترقی بکنن، هم از لحاظ دموکراسی هم از لحاظ اقتصادی. و اینطور که الان شما میبینین ویتنام در حال میگم خیلی توسعه خیلی زودی هست. مثلا حالا اندونزی هم من یه زمانی روش کار میکردم، اونجا مثلا خیلی فقیر و خیلی از لحاظ چیزی از مثلا 50% مردم اندونزی در این چیزی که شما میفرمایید برداشت من این هستش که باز برمیگردیم به همون نقطه که ایران قبل از هر چیز باید این مشکلاتش رو با کشورهای دیگه حل بکنه تا برسه به نقطه‌ای که بتونه در واقع مشکلات داخلی و مسئله اقتصادیش هم برطرف کنه. ببینین هم هست و هم نیست. مثلا پروفسور پسران یه چیزی بررسی جدیدی کردن که حتما میدونم جناب منصور با ازش با خبر هستن که ایشون گرفتن تمام مثلا نوسانات ارزی و رشد اقتصادی اینا رو از 1989 بعد از جنگ تا 2000 و فکر کنم 19 اینقدر را ایشون گرفتن بررسی کردن و نشون میدن که فقط 20% از این نوسانات و این میدونین حالا چما رکود رشد اینا مربوط میشه مثلا به تحریم ها، 80% مربوط میشه به سیاست های خود داخل کشور. یعنی میخوام بگم که ما اون ابزاری که لازم داریم که بتونیم خودمون از اینجا بکشیم بالا داریم، در واقع سیاست ها رو میتونیم عوض بکنیم. و خب خیلی از این لحاظا میشه اون روندی که الان در جریان هستش میتونه آدم میتونه برگردونه. خیلی خیلی تکان دهنده است این نکته ای که میفرمایید که 80% این وضعیت قابل در واقع تغییر بود اگر سیاست‌های دیگری اجرا می‌شد. من قبلا بارها با آقای منصور هم صحبت شده و ایشون هم یادم میاد که مشابه همین نظر رو داشتن. ولی الان سوال من این هستش که اساساً آیا در جمهوری اسلامی شما چنین نیروهایی رو می‌بینید آقای منصور؟ چون به هر حال اینها هم الان 40 سال هست که دارن حکومت می‌کنن، آیا دارن این پتانسیل رو که مدیریت صحیح انجام بدن یا اساساً این پتانسیل درشون نیست؟ بله، از خانم نکاتی که دوستان عزیز جناب نفیسی و خانم شاملو عمر کردن همه بسیار جالبه. خدمتشون عرض کنم که من در حدود 10 کشور به اصطلاح emerging markets کار میکنم، از جمله ویتنام و از جمله اندونزی و مالزی و دیگر کشورها و لاوس اینا، و عرض کنم مشاهدات ایشون رو حس کردم و کاملا تایید میکنم. برگردم به نکته مورد سوالتون، اون این که ببینید مقوله‌ای که آقای نفیسی گرامی عنوان کردند مسئله بسیار جدی است. درست است طبقه متوسط سقوط میکنه از نظر مالی به حد طبقات پایینتر، ولی فرهنگ رو در یک نسل از دست نمیده. اون فرهنگ باقی است، با اندک تکانی میتونه با جهشی دوباره بلند شه. یعنی به قول حافظ زین تقابون که کشید از تطاول که کشید از غم هجران بلبل تا سراپرده گل نعره زنان خواهد شد. وقتی که موانع برداشته بشه با سرعت تمام میتونه بیاره اینا رو جبران بکنه. من در اروپا در مدارس خودمون شاهد نسل ایرانی ها هستم که واقعا افتخار آفرینند. در تمامی دانشگاهی که من درس دادم در اونجا ایرانی ها و به شهادت دیگران کارهای بسیار جالبی انجام دادن و این آمار رو داریم، وارد اون قضیه نمیشم. به این ترتیب این است که نظام حاکم همون تعریف طبقه‌بندی که جناب نفیسی عزیز عنوان کردن بسیار دقیقه. طبقه متوسط، یک طبقه متوسط امروزی که اینا طبقه متوسط به اصطلاح مدرن و متجدد هستند. اینها کادر پزشکی، مهندسی، معماری، حقوقدانان، معلمین، دانشگاهیان اینا رو ترتیب میدند. اصحاب نسل کامپیوتر اینا مال مدرنند.
اون مال کهن که در واقع در لایه های قدیم شبکه های بازاری و سنتی لانه کردن، اونام وجود دارند. ولی اونی که در واقع نظام رو انسجام میبخشه، این خدماتی است که طبقه متوسط ارائه میکنه، طبقه متوسط مدرن ارائه میکنه. اینا برخی جنبه فنی رو دارن، چون خود این نظام های دیکتاتوری میتونن اصحاب فنی رو بپرورونن که به لحاظ فرهنگی عقب مانده باشن، اما بتونن سیستم کامپیوتر رو یاد بگیرن. شما این سپاه سایبری رو ببینید، سپاه به لحاظ فکری قدیمه، یعنی پوسیده است، ولی به لحاظ فنی این بخششون در سطح نیروهای مدرن کار میکنن. بعضی جا هم تظاهر میکنه، یعنی استاد دانشگاه درست میکنه در حالی که همون عوام سابقه، این استاد دانشگاه نیست. ولی در اینجا ما یه آشفتگی داریم، ولی اونی که به نظام انسجام و نیرو میده، این طبقه متوسط مدرنه که خدمات ضروری نظام رو ارائه میکنه، اندیشه نو پیاده میکنه. آخرین نکته را عرض کنم در این فرصت کم با این که ببینید، شما وقتی به یک جامعه که من در حدود 20 کشور رو اینچنین برای مطالعه وقتی وارد میشم، در دو شب اول احساس میکنم که این جامعه در حال رشد هست یا نیست. از چه نشانه هایی آی دکتر؟ اون جامعه هایی که در حال رشدن، شما در اونجا نیروی جوان رو تمیز میبینید، در تکابو میبینید، در خیابان ها میبینید، شبها زندگی شاد رو میبینید، چراغ رو میبینید، فضای شاد رو میبینید. اون وقت محافل علمی فرهنگی کنفرانس اینها رو مرتب دایر میبینید، در کافه ها، قهوه خونه ها، صحبت هایی که میشه، صحبت های اجتماعی اینا رو میبینید. در جوامع بسته تر شما وقتی وارد میشید، در اونجا اولا گفتگوی آزاد وجود نداره، وانگهی مقوله های مذهبی اونجا حکومت میکنند. وارد میشید، فضای مویه، فضای غم، فضای رکود وجود داره. این بعد از این دو روز سه روز بعد، اون وقت است که من میتونم وارد تحلیل آمارشون، داده های اقتصادیشون بشم. ولی از همون روز نخست میشود حس کرد که ویتنام رو نمونه زدن. ویتنام جامعه است که اکنون سالانه حدود 8-10% رشد داره. درسته. و این شگفت انگیزه، یعنی یکی از بزرگترین سرمایه گذاران ویتنام همان نیرویی است که اونجا را با نیروی نپالم بمباران کرده. اینا در اونجا تبدل شدن به شریک تجاری ویتنام، در حالی که ما این دستگاه ایران در ایران حکومت میکنه به دروغ مسئله مصدق و بهانه کرده که میگه چون آمریکا علیه اون از خانم کودتا کردن پس ما دشمنشیم، در حالی که شما به نوشته خود روحانیون توجه کنید، میگوین به صراحت، مثلا شیخ تهرانی در یادداشت میگه کودتا رو ما کردیم، آمریکا نکرد. متوجهم. ولی نکته ای که گفتید برای من خیلی جالب بود، این مقایسه ای که کردید بین در واقع اون جوامعی که رو پیشرفتند و جوامعی که رو پسرفت. توصیفی که کردید از اینکه تو خیابون‌ها نور می‌بینید، جوونا رو می‌بینید، شلوغی رو می‌بینید، توصیف تهرانه. ولی از طرف دیگه می‌بینیم که مثلا حکومت داره سعی می‌کنه که اینا رو بکنه توی خونه‌ها، به خصوص زن‌ها رو ببره توی پستوها. آی نفیسی، چی می‌بینید در یه همچین جامعه‌ای؟ جامعه‌ای که مردمش انقدر سعی می‌کنن پویا باشن، رو به جلو باشن، رو به تغییر باشن، و حکومت انقدر داره سعی می‌کنه اینها رو بیاره پایین و تحت سلطه بگیره. ببین، ایران یه جامعه استثنایی است. یعنی یک شوخی وجود داره که میگن که آینده ایران رو باید در گذشتهش دید، یعنی در دوره قبل از انقلاب اسلامی دید، و این حرف معنا هم داره واقعا. و این جامعه‌ای که روحانیون درست کردن، که خودشون هم توش موندن که چه وضعیتی است، با خام دستی و با عدم اطلاع از علم مدیریت و با عدم اطلاع از علم روابط بین الملل و اتکا بر احساسات و عواطف یک فرد، این جامعه داره به قهقرا میره. بنابراین اون چیزی که اتفاق خواهد افتاد در ایران تا زمانی که آقای خامنه‌ای در قید حیات هستن، من فکر نمی‌کنم تغییری بکنه. همین وضعیت ادامه پیدا میکنه، یک سرکوبهایی میشه، یک پولهایی ممکنه در اثر روابط با آمریکا و مذاکرات اینها وارد ایران بکنن، به یک افرادی بدن. به هر صورت کجدار مریض، این سیستم ادامه پیدا خواهد کرد.
اون نکته کلیدی اونجا که بسیار مهمه، همینجور که همه میدونن، این است که بعد از فوت آقای خامنه ای چه تمهیدی این دولت اندیشیده. آیا میخواد همین سیستم رو ادامه بده که به نظر من بسیار عجیب خواهد بود، یا اینکه مثل عربستان فعلی و جای دیگه این شاهزادهایی که میان اینها خب یه افکار رفرمیستی و متعقیدتری خب رو ایراد. من اینجا یه سوال دیگه ای رو مطرح بکنم آقای نفیسی، با این کم قوت شدن طبقه متوسط چقدر شما میبینید که اساسا اون طبقه حاکم بعد از آقای خامنه ای لزوم چنین کاری رو احساس بکنه؟ لزوم این کار رو از درون خودش حس خواهد کرد. یعنی شما ببینید محمد بن سلمان در عربستان در یک جامعه برهوتی حاکم شد که هیچ چیز به قول یک جامعه شناسی بین مسجد و کاخ سلطنتی هیچ چیز دیگه وجود نداشت. جامعه مدنی مطلقاً وجود نداشت. و محمد بن سلمان حالا با وجود همه گرفتاری اخلاقی غیرزالکی که و عدم مدیریت غیره، ولی این رو درک کرده و در حال ایجاد یک جامعه مدنی است. بنابراین هیچ فشاری هم پشت سر این آقا نبود، نیست. ما نشدیم انقلابی باشه در عربستان. در ایران هم شاهزادگانی که بعد از آقای خامنه میان به احتمال زیاد ممکنه، البته ممکنه به راه کره شمالی برن و سخت‌تر بشن، ولی ممکن هم هست که بگن که خب شاید هم بتونیم یک اصلاحاتی بکنیم. جالبه برای من که شما از لفظ شاهزادگان استفاده میکنید. خیلی ممنون. خانم شاملو، من به عنوان سوال آخر میخوام از نقش زنان از شما بپرسم. با توجه به ویژگی‌های زنان در جامعه ایران و ویژگی‌های زنان طبقه متوسط در جامعه ایران که قابل مقایسه واقعا با کشورهای همسایه هم به اون شکل نیست، یه طبقه بسیار پیشرویی هست، فکر میکنید اینها چه نقشی میتونن ایفا بکنن؟ خانم شاملو دو سه دقیقه بیشتر وقت نداریم. بله، اول از همه این که به نظر من هر کشوری که اون سطح متوسطش رو یا اون قشر متوسطش رو تونسته رشد بده و پهناورتر بکنه، 100% از قدرت و پتانسیل زنها استفاده کرده. شما تو هر کشوری که نگاه میکنین میبینین که اون کشورهایی که مثلا همین ویتنام که صحبت کردیم، ویتنام 70% زنها کار میکنن. یعنی اون این کشورها بدون استفاده از قدرت بانوانشون نتونستن جلو برن. در ایران هم به نظر من همینطور. من حالا یه موضوع دیگه که میخواستم اضافه بکنم اینه که من حتی در قشر حالا سنتی ایران و حتی در قشر این شاهزاده های آقازاده هایی که میگن، حتی اینجا من خیلی میبینم که اینا هم طرز فکرشون خیلی فرق کرده و آینده ایران اینا میخوان، اینا وقتی میرن چه میدونم دبی یا میرن کانادا یا جاهای دیگه، وقتی برمیگردن میخوان همون جور وضع رو در ایران هم داشته باشن. به نظر من همونطور که فرمودن اینکه یک تضادی هست در خود داخل این گروه و مخصوصا در تضاد در میون خانواده ها اینا با دخترانشون، زنان همین همسرانشون و خواهرانشون اینا هستش. و من اون چیزی که میبینم این که واقعا در آینده این قدرت ها بیشتر نمایان خواهد شد و خودش رو همین یعنی تکون خواهد داد و تغییراتی به وجود خواهد آورد. آقای منصور، حدود 30-40 ثانیه هم به شما بدیم که برای جمع‌بندی این بحث به پایانش میرسه، ولی میخوام بدونم که شما نظرتون چیه در 20-30 سال آینده ایران رو چطور میبینید اگر که شرایط اینطور ادامه پیدا بکنه؟ دو نکته را عرض کنم خدمتتون. یکی این که این نظامی که در ایران وجود داره نه فقط روی خیرخواهی ناگزیر خواهد شد مسیر شواز کنه، بلکه از وحشتی که از انفجار اجتماعی به وجود خواهد آمد با حذف و تضعیف طبقه متوسط، این لایه‌های وسیع فقرا در برابر دارایان کم‌تعداد که مسلحاً قرار می‌گیره، در نتیجه اگر اونجا انفجار انجام بگیره بسیار خطرناک خونین خواهد بود. بلا با خوشبینی دوستان ارجمند در این زمینه کاملاً شریکم و اینکه ایران پتانسیل‌های بسیار بسیار زیادی از نظر نیروی انسانی، به ویژه نیرویی که در میان بانوان ایران، جوانان و دختران ایران هست، رو به آینده و پیشرفت و شکوفایی خواهد داشت. ممنونم از شما آقای منصور، خانم شاملو، آقای نفیسی، متشکرم که در این بحث بسیار آموزنده شرکت کردیم و ممنونم از شما. شب روزتون خوش.
بشنوید.